من اون شب رو نمیدونستم. تو وقتی که رفتم کربلا اون تل زینبیه رو دیدم و دیدم زینب چقدر سر داشته پیش امام حسین. اون بوده. حالا ما یک قسمت از فیلم بابا رو نگاه کردیم، دیدیم که هنوز بابا ندید میشه این چیزی میشه این شده، ولی حضرت زینب سر برادرشو جلوی خودش از سر جدا کردن. عجب صبری داشته این حضرت زینب.